خب بهترین جایی که میشه ایستاد روی فرش ایرانی. معمولا سخت آخرین ارائه رو توی ایونتی بخواد انجام بدی، چون احتمالاً چهره رو که ببینم خیلی شارپ اولیه نیستن. با نام خدا، بنده داریوش اکرادی هستم، هم بنیانگذار استارتاپ سیپرشیا. سیپرشیا یک استارتاپ که در حوزه فروش آنلاین فرش دستباف فعالیت میکنه. در حال حاضر بیش از 13,000 کالای درج شده در این زیرساخت وجود داره که به 11 زبان قابل ارائه است و امکان خرید از خارج از ایران هم درش مهیا شده. خب لطفاً اسلاید بعد رو کمی اینجا خب سخته، چون من ریموتی ندارم که بتونم اسلاید رو جابجا کنم. اسلاید بعد لطفاً. خب ما میخوایم در رابطه با فضای مجازی صحبت بکنیم، راهکارهایی که میتونیم داشته باشیم برای اینکه بتونیم فرش دستباف، این کالای قدیمی که کشورمون رو با این کالا عملاً میشناسن در سراسر دنیا، ارائه بدیم در پلتفرم ها و جاهایی که حالا در موردش صحبت خواهیم کرد. بعد نیست با اجازه بدید بعد نیست با جمله از آقای بیل گیتس شروع بکنیم که اگر کسب و کار شما در اینترنت وجود نداشته باشه، عملا به زودی کسب و کار خودتون رو از دست میدین. خب این اتفاق تقریبا میشه گفت هممون دیدیم. شما آژانس‌ها و تاکسی‌ها رو خاطرتون هست، الان دیگه تقریبا نیستند و خب میدونیم از حالا در سطح بین‌الملل اوبر یا در داخل پلتفرم‌هایی هستن که دارن این خدمات رو ارائه میدن. پس بنابراین خیلی مهم هستش که این تغییر نگاه در فرش دستباف که یک بیزینس به ذات سنتی هست هم دیده بشه. این را من عرض بکنم که من تایم و حواسم هست که شما زیاد خسته نشید. خب اسلاید بعدی رو لطف بکنید. خب نگاهی بندازیم به آمارها. تجارت الکترونیک کجاست و ما چه آینده‌ای رو متصوریم برای در حقیقت این حوزه؟ طبق آماری که وجود داره، خب هنوز سال 2024 به اتمام نرسیده و بر اساس تخمینی که زده شده 4117 میلیارد دلار ارزش این بازار در دنیا تخمین زده شده که با نرخ رشدی که خواهد داشت تا سال 2029 به 6478 میلیارد دلار خواهد رسید. بنابراین اگر نخوایم وارد این فضا بشیم، کلاً از قافله عقب میمونیم. اسلاید بعدی لطفاً. خب بعد نیست یه نگاهی بندازیم ببینیم در ایران چه خبره. منبع این گزارش سال 1402 دیجیکالا هستش. خب مشاهده میکنین که ما البته خوشبختانه که چشمم در ایران 6% خریدهای فروش 6% از کل خرده فروشی که داره در ایران اتفاق میفته به صورت آنلاینه. خب این 6% رقم زیاد بالایی نیست، به ویژه اگر شما بخواید کشورهای منطقه رو هم بررسی بکنید. مثلا این عدد برای ترکیه 20%، یا برای امارات 14 و یا قطر 16. بنابراین ما در منطقه هم زیاد آمار خوبی رو نداریم. از این سهم خرده فروشی آنلاینی که داره در ایران اتفاق میفته که 6%ی که عرض کردم، نیمی از اونها داره در زیرساخت‌های تجارت الکترونیک مثل وبسایت‌ها، حالا مهمترینش دیجیکالا هست، و سایت‌های دیگری که تو این حوزه وجود دارن، سهم بازار دارن، و نیمی از اون در شبکه‌های اجتماعیه. خب البته جالبه، شبکه‌های اجتماعی که پر استفاده هستن در ایران دسترسی راحتی هم ندارن، یعنی باید یه ذره سختی بکشیم تا بهش وصل بشیم، اما سهم بازار بالایی رو در تجارت الکترونیک ایران به خودشون اختصاص دادن. اسلاید بعد لطفا. خب تجارت الکترونیک فرش چه وضعیتی داره؟ این اطلاعات البته بر مبنای داده‌هایی هستش که
هم فرش دستباف رو که حالا موضوع صحبت امروز ما هست شامل میشه و هم فرش ماشینی. همطور که مشاهده میکنید در بازار آنلاین فرش در سال 2024 در سطح جهانی این عدد به 7.23 میلیارد دلار پیش بینی شده که میرسه که خب این هم سهم جذابی هستش و نرخ رشدی که در نمودارها مشاهده میکنید حتی در بازار آنلاینی که در ایران پیش بینی شده، این هینت رو به ما میده که ما اگر بخوایم فعالیت بکنیم در مارکت فرش باید به سمت دیجیتال شدن خدماتمون، ارائه محصولات در پلتفرم‌های مختلف حرکت کنیم. اسلاید بعدی لطفا. خب اما فرش دستباف تو تجارت الکترونیک هم فرصت‌هایی داره و هم چالش‌هایی. خب همون خودتون احتمالاً بهتر از من میدونید. با استفاده از تکنولوژی‌های نوین ما میتونیم امکانات بیشتری رو داشته باشیم که این کالای که معمولاً لمسی هم هست، یعنی باید تاچ بشه اصطلاحاً، رو به مخاطبمون ارائه بدیم. فرصتی دیگه‌ای که تو فضای آنلاین داریم اینه که میتونیم تعداد زیادی از کالاها رو در زمان کم به مخاطبمون ارائه بدیم. حالا دوستان فرش فروشی رفتن، وقتی میرین میخواین فرش رو ببینید دونه دونه باید ورق زده بشه، به اون پارتی آخر که میرسید دیگه فقط حاشیه رو میبینید، چون دیگه تصویری از خود فرش ممکنه نداشته باشید تو فضای سنتی. اما توی فضای آنلاین کاربر میتونه تو هر زمانی از شبانه روز دسترسی پیدا بکنه به محتوایی که شما آماده سازی کردید و خب طبعا بدون محدودیت جغرافیایی. ما حالا قصه‌های متنوعی داریم. ما تو سیپرشیا فرشی که حالا تبریز بافته شده بود و حالا ته پارتی توی انباری بود به یه مشتری تو بندرعباس فروختیم. خب اینا توی دنیای واقعی که آنلاین نباشه معمولا نمیتونن به هم برسن، ولی فضای آنلاین امکان رو برای ما برقرار آورده که بتونیم در حقیقت این خدمات رو ارائه بدیم. اما در زمینه چالش ها، خب یکی از مهمترین چالش ها بحث اعتماد سازیه. خب کالای فرش دستباف هم کالای ارزونی نیست، یعنی مخاطب باید این اعتماد رو به فروشنده بکنه که مبلغ حالا در حقیقت مبلغی رو در اختیارش قرار بده و خرید اتفاق بیفته. تو فکر سنتی حالا کاربر البته این داره تغییر میکنه. شما شاید همین الان تجربه اینو داشته باشین که لباس و کفش خودتون رو هم آنلاین خریداری کرده باشین. شاید چند سال پیش اگر ما به شما میگفتیم که این کار میشه گفتین نه، باید لباس رو ببینم، باید بپوشم ببینم میاد یا نه. ولی تو بحث فرش دستباف هم این یکی از چالش ها هست که مشتری‌ها معمولا میخوان محصول رو از نزدیک ببینن. یه بحث دیگه ای که شما تو حوزه ای کامرس یا حالا تجارت الکترونیک میشه گفت به عنوان چالش میتونید بهش نگاه بکنید، این هستش که فرش‌های دستباف یونیک هستن. یعنی شما یه هزینه حالا به نسبت کالاهای دیگه بیشتری رو باید انجام بدین تا یک کالا دیجیتال بشه، کاتالوگی ساخته بشه و بعد از اینکه فروخته شد دیگه اون کاتالوگ زیاد به کاری نمیاد، مگر اینکه حالا تو حوزه سئو و چیزای دیگه که جوان‌ترا خیلی در حقیقت میدونن استفاده بشه. عملا شما ممکنه که حالا تو کالاهای دیگه، حالا تو همین سه فرض بفرمایید فرش ماشینی، یک کاتالوگ ساخته میشه و میتونه به تعداد ازش فروش انجام بشه و این یکی از چالش‌های فرش دستباف هستش. موضوع دیگه بحث کاهش خرید قدرت خرید داخلی هست که دیگه واردش نمیشیم، اساتید دولتی هستن میتونن توضیح بدن در موردش. موانع فروش بین‌المللی هم همچنین. به هر حال از ابتدا این کالای فرش دستباف ایرانی یک کالای صادراتی بوده، یعنی ما همیشه دنبال این بودیم که به خارج از ایران بفرستیم. خب الان میدونیم شرایط برای این موضوع پیچیده است و کارهای زیادی باید کرد و بحث پیچیدگی بازاریابی محتوایی که جلوتر بهش می‌پردازیم. اسلاید بعدی لطفا. از آقای جک ما میتونیم این نقل قول رو بهش دقت بکنیم که تو فروش آنلاین و تجارت الکترونیک مهمترین چیزی که شما باید ارائه بدین اعتماده.
که کاربر مخاطب شما بتونه با برند شما و در حقیقت مجموعه شما این ارتباط رو برقرار بکنه تا در نهایت بتونه منجر به خرید بشه. بعدی لطفاً. خب البته من این پاورپوینت رو طوری طراحی کرده بودم که به این منو برمیگشتیم و باتن داشت، تا الان دیگه نمیشه. اما استفاده از تکنولوژی نوین در تجارت الکترونیک فرش دستباف میتونیم به موارد متنوعی اشاره بکنیم. حالا من میدونم حوصله این جلسه شاید نباشه که به جز در رابطه با همه این موارد استفاده کنیم، ولی من چند تا از این مواردی که ممکنه مهمتر باشه رو با هم دیگه در موردش صحبت میکنیم. در رابطه با وبسایت ها و مارکت پلیس ها، خب ببینید شما احتمالاً یا علاقه‌مندین یا فعال در این حوزه هستین. یه چیزی که الان دم دستتون هست و میتونید ازش استفاده بکنید و زیاد نیازی هم نیست که وارد جزئیات آیتی بشید. بحث استفاده از وبسایت ها و مارکت پلیس هایی هست که بستری رو در اختیار شما قرار میدن که میتونید فرش خودتون رو اونجا ارائه بدین و در حقیقت برای فروش عرضه بکنید. وبسایت های متنوعی دیگه حالا همتون میدونید، مثل دیجیکالا، پلتفرم های دیوار در سطح بین الملل، اتسی، آمازون و خود حتی سیپرشیا این امکان رو داره که کمک بکنه برای اینکه کالای شما بدونید که خودتون خیلی وارد این دردسرای تولید محتوای الکترونیک بشین، کالاتون ارائه بشه و مشتری بتونه خرید بکنه. ما پس احتمالاً به این اسلاید دیگه بر نمیگردیم، ولی خب میریم جلوتر. میشه لطفاً؟ بله. در رابطه با شبکه‌های اجتماعی یک کوچولو اول در رابطه با آماری که داره اتفاق میفته با هم یه نگاهی داشته باشیم و بعد جزئیات رو ببریم جلو. در رابطه با شبکه‌های اجتماعی 4.76 میلیارد نفر در دنیا کاربران شبکه اجتماعی هستند. این عدد بسیار بالاییه. اینها مشتریان ما هستن، اینها مشتریان فرش دستباف هستن. و جالب اینجاست که افراد بالای 18 سال که از سوشیال مدیا شبکه‌های اجتماعی دارن استفاده میکنن قریب به 77.8% افراد هستن. تمام این داده ها داره این رو به ما میگه که شبکه‌های اجتماعی مهمه و خیلی مهمه. اسلاید بعدی لطفاً. حالا اسلاید قبل متوسط ساعتی که هر فرد داره طی میکنه روزانه 2.5 ساعت، یعنی به طور میانگین افراد دارن 2.5 ساعت در شبکه‌های اجتماعی میچرخن. خب این حالا کجا میتونه با ما کمک بکنه؟ تو اسلاید بعدی نرخ رشد در حقیقت کاربران رو دیدید. اینجا درصد کاربران شبکه‌های اجتماعی نسبت به جمعیت منطقه هست. مثلا در منطقه ما که حالا غرب آسیا مشخص شده، این عدد به 63.6% رسیده که احتمالاً تو ایران بیشتره، چون غرب آسیا حالا کشورهای دیگری رو هم شامل شده که این توازن رو ممکنه به هم بزنن. اسلاید بعدی. خب این جالبه. مردم چرا از شبکه‌های اجتماعی استفاده میکنن؟ مهمترین دلیلی که در آماری که در حقیقت ایجاد شده عنوان شده برای اینکه در دسترس باشن، در ارتباط باشن با دوستان و اعضای خانواده خودشون، اشتراک گذاری تصاویر و غیره و غیره. اما یکی از مهمترین چیزایی که ما باهاش کار داریم تو فرش دستباف در حقیقت این پیدا کردن محصول و خریده که درصد 25.9% رو به خودش اختصاص داده. بنابراین افراد، اون کاربرهای شبکه‌های اجتماعی که در موردشون صحبت کردیم، بخشی زیادیشون دنبال اینن که کالای مورد نظر خودشون رو پیدا بکنن و در نهایت خریداری بکنن. اسلاید بعدی لطفاً. خب بعد نیست یه گذری هم بکنیم. البته این آمار جهانی هست، تو کشورهای مختلف ممکنه این داده ها بالا و پایین بشه، اما ما باید بدونیم اگر قراره کار بکنیم کجا میخوایم کار بکنیم. توی رنکینگی که منتشر شده ما میتونیم به فیسبوک، یوتیوب، واتساپ، اینستاگرام، ویچت و حتی تیک تاک اشاره کنیم. شاید احتمالا اسم تیک تاک رو شنیدید، به ویژه اگه نسل زد اینجا هستن. و این را عرض بکنم
ما برای کیا میخوایم محتوا ایجاد بکنیم؟ نسل زدی که کلاً در حقیقت نوع ارتباط گیریش با شماها متفاوته. نمیتونین یه استادی رو حالا بیارین اونجا یا ویدئویی ضبط کنین که در رابطه با ویژگی های لچک و رنج داره صحبت میکنه. این خیلی خوبه ها، منم دوست دارم ببینم، ولی اینو تست نکنین روی نسل زد. بنابراین اینکه چه محتوایی حالا جلوتر عرض خواهم کرد که بخوایم ایجاد بکنیم که مخاطبمون ارتباط بگیره خیلی مهمه. و در رابطه با تیک تاک، حالا اینجا بعد نیست در مورد صحبت چون زیاد پاپولار نیست تو ایران، ولی بدونید که تیک تاک مارکت پلیس هم داره. یعنی شما میتونید کالاها رو به صورت ویدئویی اونجا قرار بدین و خرید از طریق همون زیرساخت اتفاق بیفته. به ویژه برای کسایی که دنبال بازار بین الملل هستن، شاید هنوز تو ایران به واسطه حالا مشکلاتی که خودتون میدونین در حقیقت عملیاتی نشده. اسلاید بعدی لطفا. اما تمام این بحث‌های شبکه‌های اجتماعی رو ما در موردش صحبت کردیم. مهمترین چیزی که اینجا قراره اتفاق بیفته بحث بازاریابی محتواییه. یعنی شما اون محتوایی که میخواین تولید بکنید اولا باید محتوای ارزشمندی باشه که بتونه اون قلاب اولیه رو با جامعه هدفتون برقرار بکنه و مرتبط و مداوم باشه. یعنی این استمرار رو توی زیرساخت‌های شبکه‌های اجتماعی، چون پروفایل ساختن که کاری نداره، همین الان همتون میتونید بسازید یا دارید، اما اینکه چه چیزی رو اونجا میخواین ارائه بدین این موضوعی که باید بهش فکر بکنین و در نهایت شما میخواین که یک اقدام سودآور اتفاق بیفته. اون لید، اون سرنخی که دارین روش کار میکنید منجر به این بشه که کالا یا خدمت شما رو خریداری بکنه. اسلاید بعدی لطفاً. که در حقیقت میتونه این بازاریابی محتوایی ترافیک سایتتون رو افزایش بده، همون پاخوری که تو فضای آفلاین هم دوستان مد نظرشون هست و دنبالشن و موارد دیگری که حالا من گذر میکنم. اسلاید بعدی لطفا. و از آقای جول اندرسون مدیر عامل والمارت این نکته مهمی هست که شما نمیتونید فقط یه وبسایتی رو راه اندازی بکنید، چون خیلی‌ها تو حالا همین مارکت هم من چون باشون در ارتباط بودم این رو شنیدم، گفتن خب ما وبسایت داریم دیگه. بعضی موقع میرن یه دونه دیگه میزنن اسمش رو عوض میکنن، فکر می‌کنم مشکل از اسمه، ولی مشکل شاید جای دیگه است. شما باید اون بحث کانتنت رو در نظر بگیرید، اون در حقیقت استمرار رو در نظر بگیرید. بعدی لطفاً. خب اینجا رو من گذر میکنم، فقط در رابطه با هوش مصنوعی صحبت شد. 3 تا بال داره این هوش مصنوعی که بحث داده های دیجیتال هست، بحث الگوریتم و سافتور هست و بحث هاردور یا سخت افزار. چرا ما قبل از این زیاد در رابطه با هوش مصنوعی نمیشنیدیم؟ چرا جدیداً خیلی باب شده و جاهای مختلف داریم در موردش اطلاعات میگیریم، استارتاپ هایی در این رابطه آمدن؟ یکی از دلایلش اینه که یکی از این بال ضعیف بود که اونم سخت افزار بود. قدرت پردازش بیگ دیتا توی سخت افزارهای قدیمی بسیار گران بود و خب این باعث میشد که این هوش مصنوعی در دسترس همگان قرار نگیره. البته تو بعضی از سیستم‌ها قبل‌تر هم ارائه شده بود. از این اسلاید گذر کنیم که من تخصصی تر باشم. و از آقای ایلان ماسک که این روزا خیلی در موردش هم صحبت و همه دوست دارن باهاش صحبت بکنن، گفته که اگر شما دارین رو بحث رقیب شما داره تو حوزه هوش مصنوعی فعالیت میکنه، بدونید که اوضاع خیلی خطرناکه، بنابراین نباید عقب بمونید. بریم اسلاید بعد. اینم رد کنیم لطفا. خب ما از هوش مصنوعی هم میتونیم تو حوزه فروش آنلاین فرش دستباف استفاده بکنیم. انواع در حقیقت مواردی هست که آقای حنیفی هم حتی تو حوزه تولید هم بهش اشاره کردن. ما تو حوزه تولید میتونیم ازش استفاده بکنیم که حالا هم بحث نقشه هست، هم جاهایی که زیاد ما دوست نداریم هست و عرضم به خدمتون موارد دیگه هم هست که تو تجارت الکترونیک میتونیم باهاش کار بکنیم. یکیش دستیارهای صوتیه که با مدل NLP میتونن در حقیقت این ارتباط رو برقرار بکنن. با توجه به اینکه من احساس میکنم وقتم داره میگذره از اینا گذر میکنم، ولی خب بدونین که
تو تجارت الکترونیک ما میتونیم برای فروش فرش دستباف با کیفیت جهانی به مخاطب نسل زد و بین الملل از تکنولوژی متنوعی استفاده کنیم. بعدی لطفا. و از آقای پوتین هم که دیگه دوستان حسابی باشون آشنا هستن، رهبران هوش مصنوعی در جهان حکمرانی خواهند کرد. این بحث در حقیقت مهم بودن این فیلد هم در قسمت حکمرانی و هم در قسمت مارکتینگ و حتی در فرش دستباف رو به ما میرسونه که ما باید خودمون رو منطبق بکنیم با تکنولوژی های روز. اسلاید بعدی لطفاً. خب در رابطه با متاورس هم زیاد صحبت نمی کنیم، بریم بعدی چون وقت دیگه تنگه و دوستان هم خستن. و یه روزی ما بافنده های متاورسی خواهیم داشت که حالا من زیاد بحث متاورس رو یه دقیقه وقت دارم. اوکی. متاورس چیه؟ در حقیقت یک فضای سه‌بعدیه که کاربران میتونن مثل گیمایی که تا الان دیدین اصطلاحاً فضای سه‌بعدیه، شما میتونید حرکت بکنید. حالا متاورس اینه که یه دنیای فراجهانیه که شما اونجا ممکنه یه سری امکانات زندگی مجازی هم داشته باشید، بتونید جلساتتون رو برگزار کنید، بتونید کالاتون رو بفروشید. فرش دستباف روزی در متاورس فروخته خواهد شد و اگر ما دیر بجنبیم بقیه این کارو میکنن. و اسلاید بعدی لطفاً. و بعد دیگه من زیاد وقت رو نگیرم، ببخشید 2 دقیقه بیشتر از اون زمانی بود که قرار بود من صحبت کنم. متشکرم. ببخشید.